وطن و برج عرضت ای وطن، ستاده رغم دشمنان و پاسی تو چو دیده ایم، به دامن مبارکت غبار کس نمی رسد، خریده تو را وطن به خون دل کشیده ایم. آمادگی بلند جنگی، روحیه وطن دوستی، تربیه حس مسئولیت و افتخار از مقدسات ملی، پرزور نمودن انتظام حربی و در شرایط زود تغییر یابنده جهان معاصر هوشیاری کسبی و زیرکی سیاسی را از دست نداده، به خاطر حمایه خاک مقدس وطن عزیزمان وظیفه های خدمتی خود را صادقانه اجرا نمودن، دعوت دائمی و طلب قاطعانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از نظامیان کشور است.